از وقتی که فهمیدم در میان ما هستی، به هر که میرسم سلام میکنم. سلام خدمت شما بینندگان عزیز و محترم شبکه جهانی امام حسین علیه السلام. قبل از هر چیز میلاد با سعادت حضرت امام جواد الائمه و همینطور طفل 6 ماهه امام حسین علیه السلام باب الحوائج حضرت علی اصغر رو به شما تبریک و تهنیت عرض میکنم. با 6مین قسمت از برنامه رجبیون در خدمت شما عزیزان هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا من اذا سأله عبد اعطاه و اذا امل ما عنده بلغه مناه وَإِذَا أَقْبَلَ عَلَيْهِ قَرَّبَهُ وَأَدْنَاهُ وَإِذَا جَاهَرَهُ بِالْعِصْيَانِ سَتَرَ عَلَى ذَنْبِهِ وَغَطَّاهُ وَإِذَا تَوَكَّلَ عَلَيْهِ أَحْسَبَهُ وَكَفَاهُ إِلَهِ مَنِ الَّذِي نَزَلَ بِكَ مُلْتَمِسًا قِرَاكَ فَمَا قَرَيْتَ ومن الذي أناخ ببابك مرتجيا نداك فما أوليت أيحسن أن أرجع عن بابك بالخيبة مصروفا ولست أعرف سواك مولا بالإحسان موصوفا كيف أرجو غيرك والخير كله بيدك وكيف أؤمل سواك والخلق والأمر لك أأقطع رجائي منك وقد أوليتني ما لم أسأله من فضلك أم تفقرني إلى مثلي وأنا أعتصم بحبلك يا من سعد برحمتي القاصدون ولم يشق بنقمتي المستغفرون كيف أنساك ولم تزل ذاكري وكيف ألهو عنك وأنت مراقبي دلهامون رو جلا دادیم با مناجات 15، دعاها و نجواهای امام سجاد علیه السلام. در این بخش از برنامه می‌خوایم با اعمال ماه رجب از زبان حجت الاسلام نجمایی بیشتر آشنا بشیم. حتما شما عزیزان در این چند روز دعای یا من ارجوه رو بسیار تلاوت کردید. می‌خوایم بریم و ببینیم که فضائل خوندن این دعا چی هست. با ما همراه باشید. یکی از دعاهای بسیار زیبا و ارزشمند این ماه شریف رجب که بین شیعیان هم به حمد الله متداول است و در اکثر مساجد و یا تمامی مساجد این ذکر متداولا پس از نماز قرائت میشه، دعای معروف به یا من ارجو هست. همین دعای شریفی که فرمودن در پس از نمازهای روزانه در کل ماه رجب قرائت بشه، یا من ارجوه لکل خیر و آمن و سخته عند کل شر.
مضامین زیبای این دعای شریف اقرار ماست بر عظمت خدا، بر الطاف و رحمت بیکران خدا که بر همه کس، بر کسانی که اعمال قلیل دارند، بر کسانی که اعمال کثیر دارند، بر کسانی که خدا رو بخوانند، بر کسانی که خدا رو نخوانند، رحمت خداوند متعال نازل می شود. در این دعای شریف از خداوند می خواهیم که شر دنیا و آخرت از ما دور بشه و خیر دنیا و آخرت برای ما کسب بشه. از دیگر از کار این ماه شریف صد مرتبه استغفر الله الذي لا اله الا هو وحده لا شریک له و اتوب الیه. اگر کسی این ذکر شریف رو صد مرتبه در ماه رجب به زبان جاری بکنه و بعد از اون به صدقه این ذکر رو ختم بکنه، خداوند متعال به رحمت و نعمت برای او ختم به خیر قرار میدهد. و اگر 400 مرتبه این ذکر شریف رو در ماه رجب قرائت کنیم، خداوند متعال اجر 100 شهید رو برای ما می نویسد. ذکر مقدس لا اله الا الله، 100 مرتبه گفتن این ذکر، خداوند متعال حسنه هایی رو برای ما می نویسد. و اگر 100,000 مرتبه این ذکر رو در این ماه شریف قرائت کنیم، خداوند متعال 100 شهر رو در بهشت برای ما بنا میکنه. به فرمان صبح و عصر هر کدام جداگانه، هم صبح جداگانه هم عصر جداگانه، 70 مرتبه ذکر مقدسه استغفر الله و اتوب الیه. و پس از تمام شدن این ذکر دست ها رو به بالا ببریم و این ذکر مقدس و این جمله زیبا رو زمزمه کنیم: اللهم اغفر لی و توب علیه. که اگر در این ماه کسی این ذکر مقدس و صبح و عصر زمزمه بکند به این کیفیتی که عرض کردم، خداوند از او راضی خواهد شد و اگر در این ماه بمیرد، خداوند متعال به برکت این ماه اجازه نمیدهد که بلاها و فتنه ها و آتش او را مس بکند. تشکر میکنم از حجت الاسلام نجمایی که ما رو با اعمال این ماه بیشتر و بهتر آشنا کردن. امیدوارم که خداوند این توفیق رو نصیب همه ما بکنه که در زمره بهترین بندگان او، یعنی رجبیون، قرار بگیریم. ماه رجب، دوستان، ماه رجب منسوب به امیر المؤمنین، امیر کلام، حضرت علی علیه السلام. به همین منظور از جناب آقای احمدی خواستیم تا با خط خوششون یکی از سخنان گرانبار حضرت علی علیه السلام رو برای ما بنگارند: آفتاب آمد دلیل آفتاب.
دهم رجب، ولادت امام جواد علیه السلام. حضرت جواد الائمه علیه السلام بنابر مشهور در دهم ماه رجب سال 195 هجری به دنیا آمدند. پدر بزرگوار آن حضرت امام رضا علیه السلام و مادر آن حضرت جناب سبیکه یا دره که حضرت رضا علیه السلام نام ایشان را خیزران نهادند. نام آن حضرت محمد و کنیه ایشان ابو جعفر و مشهورترین القاب آن حضرت تقی و جواد است. حضرت رضا علیه السلام آن حضرت را با کنیه یاد می کردند و می فرمودند ابو جعفر به من نامه نوشته است و نامه هایی که از آن حضرت می رسید در نهایت جلالت و زیبایی بود. و هنگامی که امام علیه السلام می خواستند نامه برای امام جواد علیه السلام بنویسند، آن حضرت را به بزرگی و احترام مورد خطاب قرار می دادند و می فرمودند ابو جعفر وصی و جانشین من در خانواده ام بعد از من است. ولادت حضرت علی اصغر علیه السلام. ولادت با سعادت باب الحوائج علی اصغر علیه السلام در این روز واقع شده است. با در نظر گرفتن اینکه آن حضرت در 6 ماهگی در روز عاشورا در کربلا به شهادت رسید، ولادت حضرت مطابق این روز می شود. نام شریف آن حضرت عبدالله مشهور به علی اصغر علیه السلام است. لقب شریفش باب الحوائج رضیع مذبوح من الاذن الى الاذن است. پدر بزرگوارش امام حسین علیه السلام و مادر والا مقامش حضرت رباب دختر امرؤالقیس کلبی است. قاتل آن حضرت هرملت ابن کاهل اسدی ملعون است که قلب امام حسین علیه السلام و اهل بیت علیه السلام و شیعیان بلکه هر شنونده این مصیبت را سوزاند. دردم از یار است و درمان نیست هم، دل فدای او شد و جان نیست هم. دوستان در پرده میگویم سخن، گفته خواهد شد به دستان نیست هم. امروز روز سه‌شنبه است. روز سه‌شنبه متعلق است به 3 امام بزرگوار، امام سجاد، امام محمد باقر و امام جعفر صادق علیهم السلام. دلهامون رو روانه حرم بقی میکنیم و به زیارت این 3 امام بزرگوار میریم با ذکر صلواتی بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. السلام علیکم یا خزان علم الله، السلام علیکم یا تراجمة وحی الله، السلام علیکم یا ائمة الهدى، السلام علیکم یا اعلام التقى، السلام علیکم یا اولاد رسول الله. انا عارف بحقكم مستبصر بشأنكم معاد لأعدائكم موال لأوليائكم بأبي أنتم وأمي صلوات الله عليكم. اللهم إني أتوالى آخرهم كما تواليت أولهم وأبرأ من كل وليجة دونهم وأكفر بالجبت والطاغوت واللات والعزى صلوات الله علیکم یا موالی
و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم یا سید العابدین و سلالت الوسیین. السلام علیکم یا باقر علم النبیین. السلام علیکم یا صادقا مصدقا فی القول و الفعل، یا موالی هذا یومکم و هو یوم الثلثا و انا فیه ضیف لکم و مستجیر بکم فأذیفونی و اجیرونی به منزلت الله عندکم و آل بیتکم الطیبین الطاهرین. جود جواد می کند دل ز غم و غصه برون، صحبت فضلش بشود در همه سال و قرون. هر که محبش بشود رهرو راهش بشود، جود جواد می کند ز نار دوزخش مسون. یک بار دیگه میلاد با سعادت امام جواد الائمه و همینطور طفل شش ماهه امام حسین علیه السلام حضرت علی اصغر رو به شما تبریک و شادباش میگم. در این بخش از برنامه میشینیم پای صحبت‌های حجت الاسلام پاشازاده که در رابطه با کتاب علی فی القرآن برای ما بیشتر صحبت کنند. همچنان با ما همراه باشید. سوره مبارکه انعام با 165 آیه ششمین سوره قرآن کریم است. در این سوره مبارکه 10 آیه ارتباط دارد با وجود مقدس آقا امیرالمؤمنین علیه الصلاة و السلام. تذکرن این مطلب رو بگم، این تعداد آیاتی که در این کتاب شریف علی فی القرآن تجمیع شده مطابق با فرمایش مرجع بزرگوار تعداد آیاتیه که ایشون جمع کردن. بزرگوار در مقدمه می نویسن من با توجه به منابعی که اون روز در دسترسم بوده این تعداد آیه رو جمع آوری کردم و ممکن است که محققینی بیایند و بررسی بکنند و آیات بیشتری رو استخراج بکنند، که همین طورم هست. این کتاب شریف بیش از 700 آیه در دو جلد جمع آوری کرده است، لکن بیش از این 700 آیه می شود در شأن آقا امیرالمؤمنین آیه استخراج کرد از آیات کریمه. از بین این آیات دهگانه آیه 153 رو انتخاب کردیم. خداوند می فرماد و ان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ترجمه آیه اینه، صراط مستقیم اینه، ان هذا صراط مستقیما، صراط مستقیم معلومه مشخصه، فاتبعوه تبعیت کنید و دنبال راه های مختلف نرید، فتفرق بكم عن سبيله، شما را از راه مستقیم جدا میکنه، دورتون میکنه. ذالکم وصاکم به لعلکم تتقون، این سفارش خداوند است برای اینکه تقوا پیشه کنیم ما. خب حالا صراط مستقیم کیه؟ لفظ صراط مستقیم در قرآن شریف متعدد استعمال شده است، روایات متعدد از اهل عامه داریم که مقصود از صراط مستقیم بلا شک بلا شبه وجود مقدس آقا امیر المؤمنین است. توبال من اتبعه
خوشا به حال اونهایی که صراطشون صراط آقا امیرالمؤمنین است. علامه بحرانی قدس سره الشریف از شیرازی که از اعیان عامه است، از بزرگان عامه است، نقل میکنه، او نسبت میده به قتاده، قتاده از حسن بصری، هذا صراطی مستقیما قال یقول هذا طریق علی ابن ابی طالب و ذریته طریق مستقیم. دیگه واضح تر از این چی میخوایم ما؟ آشکارتر از این چی میخوایم؟ الا اینکه یه عده‌ای باشن نخوان بیان دنبال وجود مقدس امیرالمؤمنین، الا اینکه یه عده‌ای نخوان صراط مستقیم رو تبعیت کنن. خداوند تبارک و تعالی فرمود ما صراط مستقیم رو سفارش کردیم، میخوای تقوا پیش کن برو، نمیخوایم برو دنبال عمر. اما صراط مستقیم مطابق با مدارک اهل عامه آقا امیرالمؤمنین است. هذا طریق علی ابن ابی طالب و ذریته طریق مستقیم و دین مستقیم فاتبعوه و تمسکو به. این طریق آقا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه آلاف التحیت و الثناء و ذریه او طریق مستقیم است و دین مستقیم است. تبعیت کنید و تمسک کنید به این طریق مستقیم. کتابی که حجت الاسلام پاشازاده برای ما صحبت کردن به تألیف آیت الله العظما شیرازی بوده که در ابتدای طلبگی این کتاب رو به نگارش در آوردن. ما در طول این سری برنامه‌های رجبیون با این کتاب بیشتر آشنا میشیم ان شاء الله. حالا در این بخش از برنامه جناب آقای نجف‌پور در استودیو آماده هستند تا فضیلتی از فضایل بیشمار حضرت علی علیه السلام رو برای ما بازگو بکنند. میبینیم و میشنویم، برمیگردیم. نظر به رخسار علی علیه السلام. آوردم که رسول صلی الله علیه و آله و سلم را گفتند یا رسول الله، فلان کس را دیدی که به سفر دریا شد، به اندک سرمایه و زود باز آمد و چندان سود آورد که همسایگان خیشان بی بروی حسد می بردند؟ آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم گفت من شما را خبر دهم از کسی که باز آمدنش زودتر بود و غنیمتش عظیمتر. گفتند بلی یا رسول الله. گفت بنگرید بدین مرد که روی به شما دارد. نگاه کردیم، مردی را دیدیم که می آمد از انصار، جامعی کهنه پوشیده. پیش وی باز شدیم و وی را بشارت دادیم. چون به حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم آمد، آن حضرت صلی الله علیه و آله گفت یاران را خبر ده که امروز چه کار کرده ای؟ گفت هر روز دیناری کسب می کردم، امروز آن کسب از من فوت شد. گفتم بروم و عوض آن در روی علی علیه السلام نگاه کنم که رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرموده است که نظر در روی علی علیه السلام عبادت است. برفتم و ساعتی در روی علی نگریستم. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم گفت تو هر روز دیناری زر کسب می‌کردی، امروز آن از تو فوت شد و تو به عوض در روی علی علیه السلام نگاه کردی. تو را چندان ثواب حاصل شده است که اگر بر اهل زمین قسمت کنند، کمترین نصیبی که یکی را رسد آن بود که گناهش را بیامرزند و بر وی رحمت کنند.
یکی از فضایل حضرت علی علیه السلام رو با هم دیدیم و شنیدیم. حالا می‌خوایم در مقابل به یکی از فتاوای دشمنان اهل بیت، یعنی فرقه وهابیت، مورد بررسی قرار بدیم، ببینیم و بشنویم. قضاوت با خودتون. سلام دوستان، ماه مبارک رمضان نزدیکه. توی برنامه امروزمون به یکی از فتواهای بی اساس وهابیت در زمینه روزه میپردازیم. مشاور دیوان ملکی عربستان در فتوای جدید اعلام کرد در مناطقی که برق به صورت مکرر قطع می شود روزه گرفتن لازم نیست. شیخ عبدالمحسن ابیکان از مفتیان وهابی و مقامات بلندپایه وزارت دادگستری عربستان در فتوایی که در روزنامه الخلیج چاپ عربستان منتشر شد، فتوای عدم وجوب روزه برای مناطقی که قطعی مکرر برق دارن را صادر کرده. وی دلیل این فتوا را مشقت بار بودن روزه برای ساکنان این مناطق و گرمی بیش از حد هوا در روزهای تابستان ذکر کرده است. گفتنی است هفته گذشته تعدادی از ساکنان مناطق حائل و القصیم که به صورت مکرر برق در این مناطق قطع می شود، درباره وجوب یا عدم وجوب روزه از ابیکان استفتا کرده بودند. خب دوستان عزیز، برداشت از فتواهایی که به این شدت مخالف نص صریح قرآن آزاده، اما فقط چند نکته بنده اضافه میکنم. جناب ابیکان توضیح نداد که آیا مسلمانان صدر اسلام هم میتونستن با مشقت بار توصیف کردن روزه از زیر بار انجام این فریضه الهی شونه خالی کنن یا نه. دوم این که شما که تا این حد باهوش هستید، میشد از اون طرفی هم وارد بشید، مثلا یه تدبیری بچینید که زمان افطار مشرکین برق سفاز بدون قطعی برق عربستان هم باید از اذان مغرب به نیمه شب شرعی انتقال پیدا کنه. کاش که یه چند تا تفسیر هم برای این فتوا میدادید. آخه چند تا سوالی که فقط خودتون میتونید جواب بدید. اول اینکه تکلیف برق اضطراری این وسط چی میشه؟ اگه گاز خونمون رو قطع کردن حکم همونه؟ حتی نمیدونیم اگه این برق هی قطع و وصل بشه تکلیف چیه؟ البته من که شخصا پیشنهاد میکنم وهابی ها به عربستان مهاجرت کنند. حالا خدا رو شکر که این مفتی های وهابی نمیدونن که برق شهر متناوب هم هست، یعنی در ثانیه 50 بار خاموش و روشن میشه، ولی فتوا میدادن که اصلا روزه گرفتن بدعته. یکی از فتاوای مشهور فرقه زاله وهابیت کشتن همکار بی نماز خودمان است. یکی از مفتیهایی که عضو هیئت عالی علمای عربستان سعودی است در پاسخ به این فتوا گفت کسی که نماز نمیخواند طبق این حدیث که میان بندگی و کفر ترک نماز است مسلمان نیست. ادله از کتاب و سنت بر کافر بودن تارک الصلاة بسیار است. این مفتی در پاسخ به این استفتا که رفتار ما باید با فرد تارک الصلاة چگونه باشد گفت باید او را دور کرد، بلکه اگر توبه نکرد و بر نماز مراقبت نکرد کشتن وی واجب است. او توبه می کند و اگر توبه نکرد و نماز را ترک کرد کشته می شود. استخدام کردن این فرد از اساس غلط است، زیرا کفار بر امور مسلمانان ولایت ندارند و الگویی می شود برای دیگران. بله، بازم میگم فقط بیان کردن این فتواها و تکرار این استدلالات بیپایه و مخالف صریح قرآن کریم برای نشون دادن چهره اونها کافیه، و اینم یکی از دلایل جنایت و قتل وحشیانه مردم جهان به دست این مردمان نابخرد. روشن بودن بطلان این استدلال از روز هم مشخص تره. فقط و فقط یه سوال: قرآن خدا و حکم پیامبر خدا و اصلا دین به کنار، آیا تنها به مثابه انسان بودن خودتون این حکم عقلانیه؟ خب بگذاریم.
همراهان، امیدوارم که تا اینجای برنامه لذت کافی و وافی رو برده باشید. در این بخش از برنامه میخواییم سری بزنیم به کتاب القدیر نوشته علامه بزرگوار امینی، که این کتاب در رابطه با حقانیت حضرت علی علیه السلام هست که از مصادر خود اهل تسنن استفاده شده. توضیحات بیشتر رو از زبان حجت الاسلام و المسلمین زهری میبینیم و میشنویم. در حدود 60 سال است که از تاریخ تدوین کتاب شریف القدیر میگذره و به جرأت میتوان گفت که در دنیای تحقیقات اسلامی کسی نیست که با نام القدیر و نام مؤلف اون علامه بزرگوار امینی ناآشنا باشه. این کتاب در 20 جلد به زبان عربی به نثر بسیار پخته و ادبی نگارش یافته که تا کنون 11 جلد اون به طبع رسیده و ترجمه فارسی هم فضلای والا مقامی، علمای بزرگی هم ترجمه فارسی این کتاب رو نمودن و تعبیرات والایی از بزرگان مراجع هست برای این کتاب، مثل مرحوم آیت الله العظما سید محسن حکیم و آیت الله سید حسین حمامی درباره این کتاب گفتن لا یأتیه الباطل من بین یدیه، یعنی هیچ شکی نمیتوان در مورد القدیر کرد، همونطوری که در این آیه خداوند متعال در سوره فصلت میفرماید در مورد قرآن و عظمت قرآن و حق بودن قرآن کسی نمیتواند هیچ شک و ریب و اعترافی یا اعتراضی در مورد قرآن داشته باشد. در مورد کتاب القدیر هم همین سخن بیان میکند، یا آیات عظام مثل مرحوم آیت الله العظما سید عبدالهادی شیرازی و سید و شیخ محمد رضای آل یاسین و علامه اردوبادی گفتن لا ریب فیه خودن للمتقین. با این که مطالب کتاب القدیر به مذاق بسیاری خوشایند نیست یا نمیپسندن، از اونجایی که این کتاب به اتکا به منابع و مآخذ متقن نوشته شده است، تا کنون ظرف این 60 سالی که گذشته است از نگارش این کتاب، یک کسی یا یک گروهی یا یک عده‌ای نتوانستن نقدی یا ردی بر کتاب القدیر یا حتی نقدی بر یک صفحه از کتاب القدیر بنگارند، چرا که مرحوم علامه بزرگوار امینی می‌فرماید من برای نوشتن القدیر 10,000 کتاب، کار ساده ای نیست، من برای نوشتن کتاب القدیر 10,000 کتاب، که هر کدام ممکن است هر کتاب در چندین مجلد باشه، از بای بسم الله تا تای تمت رو خواندم، مطالعه کردم و به 100,000 کتاب مراجعه کردم، مکرر این مراجعات من بوده است به این 100,000 کتاب و مصادر و منابعی که در کتاب القدیر هست و مورد استناد قرار گرفته همه از منابع اهل سنت هست. این به این معنا نیست که کتب اهل سنت در نظر علامه امینی رضوان الله تعالی دارای اعتبار باشه و یا کتب علمای مذهب شیعه غیر قابل اعتماد، نه. یکی از قواعد اساسی منطقی جدل و مناظره و احتجاج اینه که از طریق ارائه مسلمات طرف مقابل مورد بحث قرار میگیرند و احتجاج و مناظره رو شروع میکنند. مرحوم علامه امینی هم با عنایت به همین قاعده منطقی مطالب القدیر رو با استناد به اقوال و آراء اهل سنت، اون هم استوار در کتابهای مهم اونها، به دست آورده است و این کتاب مهم رو به اصطلاح تدوین کرده است و جمع آوری نموده. ششمین قسمت از برنامه رجبیون نیز رو به اتمام هست.
در ماه شعبان انشاءالله با ویژه برنامه گلباران در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. اگر عکس یا فیلمی در اعیاد شعبانی سالهای قبل دارید به آدرس الکترونیکی برنامه یعنی rajabiun@imamhussein.tv ارسال بکنید. از همه همکاران و دوستانم تشکر میکنم و ازشون کسب اجازه دارم که ششمین قسمت از برنامه رو تقدیم بکنیم به شش ماهه امام حسین علیه السلام که در میلاد اون حضرت به سر میبریم. با ذکر صلواتی بر محمد و آل محمد برنامه رو به پایان میرسونیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجا. گل گل واژهای شعر صد آچون کمیتی، من گدای خانه زادم، من گدای خانه زادم، تو جواد اهل بیتی، من گدای خانه زادم، تو جواد به جد اطهرت، به جان مادرت، به جد اطهرت، به زهرا مادرت، مرا ای مهربان مرانی از درت، جواد ابن الرضا. شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، حسینیه‌ای فراتر از کهکشان. حسین.